نگین؟ بله. ساعت چنده؟ شما برین بیرون رو ببینین، خیابونا شلوغه. پاشو خودم جمع میکنم. یه اینو بده به من. شما پاشو من جمع میکنم. خورده شیشه رو موازه باش. حواسم هست. برو. درستش کردم. بگم همین جوری بیاییم بالا. خب بایی خیابون بود سر ساندویچ فروشی بود. سنازه بابا؟ ببین بهش بگو بس این چهار پایینی رو بستن، بعد بره از اون بالا دور، بعد بره از اون بالا دور بزنه بیاد پایین. آها نه ببین بابا میگه که اون چهار پایینی رو بستن الان، بعد برین بالا دور بزنین بیان. کی میرسی؟ باشه قربونه، خدافظ. تو میای؟ تو نباید در بزنی. حالا مگه داشتین چیکار میکردین؟ چقدر امروز جواب میدی؟ گیر میدی آخه. یه کاری نکن امشب جلو همه یه چیزی بهت بگم. ببین باز داره پیله میکنه. مسعود واقعا نمیخوای یه چیزی بهش بگی؟ خب بابا جان چه لباسیه شما پوشیدیم؟ اگه کودکی چی آخه این؟ بیا نگفتم؟ برو عوضش کن. چی بپوشم؟ همونی که اول گفتم. مثل این دختر کلفتاش هم دیگاره. شنبه شنبه خیلی امشب داری با من یکی به دو میکنی. اصلا دیگه حوصله‌تو ندارم. اصلا هرچی بابات میگه بپوش. شما برو بیرون بابا جان. واسه چی؟ واسه که میخوام تنبونم رو بپوشم. به خدا اگه بخواد جلو اونا با من اینطوری حرف بزنه میدونم چیکار کنم. بعد نگه حاضر جواب هر چی میگم یه چی میگه. به خدا خسته شدم. خیلی خوب میگه تو هم. مادرت ها.
ببین منم اینم عوض کن. سلام. سلام خاله. نگین. نگین جان. کلیدو بده به بابات، کمک کن وسایلشونو بزنن تو اتاق عزیز. دیگه ما همین الان رسیدیم اینجا. من نمیتونم خیلی صحبت کنم از بعدم تایم. دیگه خونه خالم پس کجا؟ خودم بهت زنگ میزنم. اوکی. بابا جانم بابا بنده ببخش به زحمت افتادین. بهبه بهبه رنگورتون باشده سناس خانم دستشویتون دلوازه اینقدر بودی یا جونور بگیم ماشالله چقدر عوض شدی؟ بهتر شده ماشالله که بهتری ماشالله تحویلش بگیرین ها خیلی بچه بالیه این؟ آه میگم خدا وکیلی اگه یه دست لباس مردونه تنش میکردی همچین بالتر میشده 300 چوب تو آف فول بالای اون دادی ما گرفتم گرفتم یعنی که شما خیلی مایه داری شاد اومد مالیدی که جان میگم زدی قرش کردی زدم به آره خب همه همینو میگه همه راست میگن لابد میگم شاد اومد تو که بلند نیستی یه چی کوچیکتر سوار شد چرخی موتوری یه چیزی توی مایه ها تازه قلقش دستم اومده نه ولی خداییش ماشین امریکایی یه چی دیگه است عوض همین الان با این اوراق شما ندید با زاپاسش آقا دیدیم شما رو بالاخره ببخشید دیگه ما برای مراسم و اینا نتونستیم برسیم انشالله که خدا رفتگان شما رو هم بیامرزه این که عالی است که این گذر موقته بده من بعضی چیزا موقتش بهتره میگم گیر نمیدن یکی از رفقا داشت را به را میخوابوندنش رفیق تو؟ بله بفرم آقا این دوروبرتونم همه رو ساختن که منطقه کلن قدیمیه این پشتی هم داره میکنه آخه جاش خالیه راحت شد مگه اینکه یکیمون بمیره دوره هم جمع شیم بعد 7 سال مامان رو دیدم 7 سال نایمده عزیزو ببینه بگو تو با من مشکل داری پیرزن بیچاره چشاش به در موند و سفید شد حالا هی بیایم هی بریم چه فایده ما نتونستیم بیایم واقعا چیز شد فریده گفت گرفتار بودی عروسی هم نگرفتی بهونش زودتر آشتی کنی عروسی چیه بابا خاله خرجه بی خود راست میگه خاله خیلی خرجه بی خودیه پیره که بابا که آخه دلش جوونه تو منی 7 سن با مردای دیگه فرقشه نه خوشم اومد ماشاءالله حساب کتابت هم خوب شده بده من میبرم زحمتت نشه نه بابا حسودیت شد این قرتی این خوشگلی این خوشگلی چی؟ موهاشو اندو میزنه برو بابا رای نمیکنه موهاشو تو هم میخندی؟ دختره برش میمیره ببینی فقط نگرانه چی هم؟ نگران بچه تو هم به دنیا که بیاد تا زبون واکنه میگه ارواح مرحوم بابا خیلی بیمزده خدا یعنی چی که بازار کور کردی ها لکه ها نمونش مسابقه کاف برای استقلالی ها جوایز کاف طلای 15 میلیون تومانی صرف شام و سفر با تیم آلبوم تمر یادگاری با ستاره محبوب آبی ارسال پیامک عدد 2 به 4033 اونو بذار کنار الان وقت این کارا نیست
خواهش دارم. متین جان آخه این چه منطقیه تو داری؟ تو خودت میتونی با این حرف خودت کنار بیای؟ بابا تو رو خدا نزن این حرف دیگه. خب اگه دوستم داری خب درک کن دیگه. یکم نگی دستمال پارچه یا کجاست؟ همونجاست میرم بیارم. یعنی دیوار رو نمیشه برداشت؟ یه 3-4 تا هم خبره برداشتیم آوردیم دیدن. یعنی این دیواره حماله، یعنی بار کل سقف رو اینه، کارش نمیشه کرد. این از اول همینجوری بود با این دکور؟ با که اینو این؟ خیلی زایی است این آقا منصور. سنگ درسته اینجا، برشتیش چوبی گذاشته، انگارش اضافه است این وسط. ما گفتیم تغییری بدیم بهتر شد این دیگه. اصول تغییر ندادی. خب این دیوار وقتی سنگه نگاه معلومه وزن سقف روشه، این الان یه حالیه، این وصله است. بعد وقتی سنگش هم سنگ نبود، آدم ها یاد این سنگ قصال خونه مینداخت. آجر میکردش، آجر که قشنگتره. اصلا ببینم اگه اینجا دیوار نبود شما این تشکیلاتو میذاشتی این وسط؟ نه نمیذاشتی دیگه. شما برشتی چیز بد و برشت بدتر پوشوندی؟ این برای نگاه. یعنی ترکیدم رو نخوردم بخوادم. رامتین هیچ وقت انقدر نمیخوره ها. نه چجور نشون بهت گفتم دست پخت خالم یه چیز دیگه است. مقدسشون این آقا منصوری نهیبت و مدیون دست پخت شما معلومه. منم جنتی که به بابام رفتم. آفرین بگم آفرین. چه فکر میکرد ولی آقا جون خونه به این درندشتی چجوری بهش میرسیدن؟ قدیمی ها هزار جور خدم و هرشم داشتن خاله. بله عصر بردهداری بوده دیگه. عشقت. عزیز آقا مامان بزرگ با بزرگ من یه دنیایی داشتن واسه خودشون اینجا دیگه. شوفر ببره بیاره، یکی بپزه، یکی بشوره، یکی بذار رو میز، یکی جمع کنه. اینجوری بوده سیستم. باحاله. تمام شد پکتشو میدی من؟ بردم مال تو. ساناز جان. گفتم تمام شد. پکت سیگار میخوای چیکار؟ بذار سر جاش. من که از سیگار خوشم نمیاد. یکم بوشو دوست دارم اون پکتش. 90% راه رو رفتی دیگه. 10% دیگه مونده معتاد شد. میگم این دیوار رو میتونیم برداریم اتاق عزیز رو بندازیم سر تالار. اون رخشوخونه هم بی خود اونجا سا میشه، اصلا آشپزخونه و اینجا رو فلت کرد. همه دیوارا رو هم برداریم ها؟ دیوارا رو برداریم چی بذاریم؟ هیچی باز باشه. هیچ چیزی میگه خاله؟ مگه آشپزخونه بدون دیوار هم چرا میشه؟ چرا نمیشه؟ به خود ما دیوار اتاق خوابمون هم برداشتیم انداختیم سر سالن، انقدرم خوب شد. عالی عالیش، خیلی خوب شد. جالبه. بعدم این همه در این همه دیوار خسته نشدی؟ فقط این دیوار رو برمیداری سقف رو با چی میخوای نگه داریم؟ ستون کشی میکنی شما؟ چند تا ستون مثلا؟ چند تا ستون؟ 20-30 تا اقلا. نه جونه تو دست من دفعه
تو چرا اینقدر تکرار میکنی؟ به خدا من خجالت میکشم متین. ساناز اینجور چهل هشتر یه دقیقه این بر چی میگه؟ هیچی میگه سرم نزد من از کجا ببینم اگه باش حرف زدم تو نمیدونی چیکار داره راه برادر زنگ میزنه؟ نه الان میدونم چرا جوابشو نمیدونی ببینی چیکار داره؟ با من ها چیکار دارم؟ بفرمایین چایی مامان که گفت میخواین بازسازی کنی به رامسین گفتم گفتم سخت ترین کار دنیا اینه که با خاله من کنار بیای تو یه کاری بگو که شدنی باشه من چرا کنار نیام شدنیه واقعا همه کار شدنیه آره اما بعدش چی بشه خیلی مهمه ساناز یه دقیقه بیا کارت دارم بابا این باز قد شد تو ساته این دنبال چی میگردی؟ دنبال قاتل بروسلی چایی؟ نمیخوام بابا ترش کردم الان میان شما کارت درسته یه جوری بچه تو تربیت کن اینه خودت باشه چه کار مردم داری؟ اگه قرار باشه یه روز این بیاد خونه دو روز اون بیاد خونه زرت بچهت خمسورشه فردا چجوری میخوای دختر بفرزی تو اجتماع؟ هم تازه حالا باید چی شده شلوغش کردی یه سیگار کشیده جواب چهار تا از افاضات شما رو داده و سلام شد پیراهن عثمون به تریج قبات برخورد نه سه ساعته داری چی کار میکنی خب بیار من برات درستش کنم و این ایراد قضیه کجاست همسال شما نه اینکه خودتون مراوده نداشتین رفتار اینجور زنها این چیده کو براتون غلط اندازه تا طرف دو زار روابط عمومیش قویه سلیم این چی؟ یارو پالونش کجه یعنی چی مراوده نداشتیم؟ یعنی که تو اجتماع نبودیم کاره که این میکنه روابط عمومی قوی شه؟ خب زن اجتماعی همینه دیگه زن اجتماعی یعنی زن سر به هوا؟ این چی کار کرده که بهش میگی سر به هوا؟ آه بگو جلوی دو تا بزرگتر پاشو میندازه رو پاش پک و پک سیگار میکشه جلوی تو سیگار میکشه خوبه؟ بله میکن بابا تو از تو این حرفا رو میشتم من بعیده بابا اصلا خواهرزاده شما سر به هواست خواهرزاده شما ولنگوازه این چی هرچی دلت میخواد میگی؟ من که همچین حرفی زدم محدثه اصلا هرچی تو بگی درسته درسته بله میکن بابا درسته رفتارش؟ تو میذاری زن و بچت اینطوری باشن؟ چرا رفتار گندیه که تو داری ها؟ چرا هر وقت صحبتی میشه منو میکشی وسط؟ ها؟ چرا منو مثال میزنی؟ دلم داره میاد تو دهنم دیوارا رو بردارن سخت نیاد پایین اصلا باید دیوارا رو برداریم یا فتاح یا رزاق شروع شد بس یهو یه چیزی نشه یهو چی میخوا بشه قاعده دستمون در بره میشه به من بگی قاعده چی هست چی میگی اینا دارن میرن خیلی خوب ببینم منصور منصور پاشو اینا دارن میرن کجا دارن میرن؟ من چه میدونم پاشو دیگه چی شده؟ بابای رامتین حالش به هم خورده میگم بردنش بیمارستان نمیدونم میگم بعضش خرابه برو ماما یه لیوان آب هم بیار برو تو چه رنگ قبول کردی؟ من اصلا ببخشید بیارتونم کردیم این وقت شد رفتا جمعی چه حرفی ببریم تو؟ ببریم تو؟ نمیخواد خوبم من میشینم هم بنده خدا مریضه پیره دیگه خانم ببخشید دیگه نصف شبی شما رو هم زابرا کردید
با این حالتون نرین تو جاده. یه خبر بگین انشالله که حالشون بهتر شد. نه دیگه. بعد بریم. فقط این دره قفله بی زحمت ببینیم. مطمئنی چیزی نشده. برو بگو بابات بیار. نمیخواد نگین جون. کلید اون داره فقط بیاری. قربونت هست. شاید اتفاق افتاده به این هیچی نگفتم. بذار بیاد باش حرف بزنه. دیدی که حالشو. نمیخواد خودم میرم. پدر پسره مثل اینکه مریضه میخوام برم. پس میگه؟ چه میدونم والا. بیا برو به اینا بگو چیزی نیست نگرانم. اگه چیزی مهمی نیست چرا نصف شب داریم میریم؟ پیله نکن ببن من پیله میکنم؟ تو برداشتی این همراه منو کشونی تا خونه خالت. من کی بهت گفتم نه یا نگفتم؟ داریم میریم والا نگران چی هستی؟ میترسی آبروت جلو خالت بره؟ آره آقا جا میترسم آبرومون بره. بری به اینا الان یه چیزی بگی بگیرم بخوابه هیچی نمیشه نمیمیری. بیا رفرات بچین خجالت بکش. فاس کن اینو. بیا بابا زشته بچه میخواد با حرف بزنه. دلم کن رامتین. ای خب ببین با من که کار نداره دیگه با تو کار داره. چرا تو انقدر تیکه به من میندازی جیدان هرچی میشه؟ چی تیکه انداختم من بابا؟ من دارم میگم این همه زنگ زنه شاید یه کار مهم میداره. ببین چی داره بیا صحبت کن متین. حوصله ندارم اینو بذار بالا. از کی تو حالا حوصله متین رو اینو بذار بالا میخوام برم خونه فرناز. برو خونه فرناز. وایسا بینم مداره کمو بده اون کیفته. بیام بولمولم میخوای بگو. خاک تو سرت کسافت. پاسمو بده. پاستو بده. پاسپورتمو بده. نمیدم. گوه میخوری نمیدم. یعنی چی نکن این ادوار در نرسان هست. برو پیکاره برو پیکاره نکن. چشه قربونت برم یکم سرتو بگیرم. آها خب یه دقیقه دست بشنازم برم چسب بیارم. باشه تو بالکنه میخواد باهات حرف بزنه. عصبانیه؟ نه جون خاله چی شد؟ هیچ باب خدا در ماشین خورد. قضیه تلفن رو فهمید؟ قضیه تلفن چیه؟ متین اسم مرده نه؟ خدا چیزی نگی آقا منصور. چی باست بگم؟ خاله میدونه؟ خاله؟ من چی کار خالت دارم؟ قضیه چیه نازی؟ شما نگران نباش قضیه ای نیست. ساناز من دارم میرم. زنگ زدن گفتن بابات حالش بهتره لازم نیست حالا امشب بریم. بیا پایین. چی؟ بیا کارت دارم. میام الان عزیزم. بیا کارت دارم. زنگ زدن گفتم بابا تلش خوب شده؟ میای یا برم؟ بیا بهت میگم. کجا؟ بیا نمیخورمت. شمید آبروداری. اشکال نداره غور بزن متلک بنداز اختزای سن و سالته دیگه. شورت در همین حد. تو خوبی
آقای مهندس، ما اومدیم اینجا خونه اینا رو تغییر بدیم، نه اومدیم شام بخوریم هلک هلک بگیم ما رفتیم که. من نکه بابا مریض رفت بیمارستان از اون جهت. من صحبت کردم، خوب بودن ایشون، سر ما رو گنده خونه بودن. فوت زیاده. چی میگه؟ بیا مثل دوتا آدم متمدن، دوتا آدم حسابی کار اینا رو را بندازیم، بعد از اینجا که رفتیم بیرون هر چی تو بگی میزنیم دک و پوزه همون میاریم پایین. تعاملش سخت نیست، دو روزه. هر آدمی دو روز میتونه متشخص باشه. تو میتونی؟ اگه نتونستم بزن این ورشم داغون کن. اونو من زدم؟ نه تو نزدی. اینو فکر کنم من زدم؟ اونا هم فکر نمی کنن تو زدی. چی داشت بهت میگفت؟ چیزی نمیگفت رامتین. اه تو چی بهش گفتی؟ آقا منصور چسب دارین؟ این پاشنش داره میشکنه. سر از پیش من میخوابه. هش از سر شب داره اصرار میکنه. الان بقیهش هم میان تمیزش کن میان برای درستش میکنم. بریم سنا. یعنی چی؟ یعنی زن و شوهر نیستن؟ به هم محرم نیستن؟ بابا یه چیزی بگو، دلم ترکید. کجا بودین؟ اونجا تو گاراژ. من اصلا میگم من به فرید زنگ میزنم همه چی. نه با خودش حرف بزن. من رومو تو روش وا نمی کنم. بابا جان فرض کنم بچه خودته. من اگه بچه‌م اینجوری بود خفش میکردم. آره دیگه اونقدر صفت میگیرین که یارو ریغش از اوهر بزنه بیرون. بیشتر از فریده که سخی نیستی که بیا. این شد عاقبت بچهش. فریده باش قهر بود. فریده با کی قهر نی؟ گفته رفتیم محضر عقد کردیم. کو؟ خوشخیاله دیگه. این هم داره عادی میشه. چی عادی شده؟ هیچ چی عادی نشده. شما تو جامعه نیستی. از پشت کوه که نیومدم. بابا بیخیال شما همونج هم پشت کوهی. شما کجایی؟ ساناز بیا تو. بیا چیه؟ اسمش کجاست؟ چرا اسمش تو شناسنامه نیست؟ ها؟ عقد نکردیم. عقد دائم نکردیم، عقد موقت کردیم. جد سادات فریده میدونه؟ نه هیچکی نمیدونه. ای خدا مرگ منو بده. محرمیم به هم. چرا خودتو میزنی؟ عقد موقت؟ بابا مثل نامزدیه دیگه. دختر عقد موقت میکنن؟ مگه تو پیش صاحبی؟ مهندسه
بعد از یه دقیقه بیا اینجا. الان میام. به منصورم گفتی؟ آره که گفتم. داشتم دق میکردم. دور نمیگفتم به کی میگفتم؟ اصلا نمیفهمم این رفتار شما یعنی چی؟ مگه قبلنا همینجوری نبوده؟ محرمیت رو میخوندن، نامزد میشدن، بعدش هم عقد میکردن و خلاص. حالا اینا قبلن دختر خونه باباش میمون، پسر میرفت خونه خودش. محرمیت رو میخوندن که تازه بیان با هم دیگه حرف بزنن و خانواده ها بیان و برن. اینا الان دارن با هم زندگی میکنن. زندگی این دختر الان به باد بنده. اصلا همینجوری نیست، فقط یه دفترچه است. چی؟ میگم عقدنامه فقط یه دفترچه است، همین. فقط یه دفترچه است؟ بله. تمام حق و حقوق زن اون تو مینویسن. بعدم من بچه که نیستم. در خورد به گوشم. نگین اصرار کرد که من برم تو اتاق اون بخوابم. من نمیفهمم این وسط شما چرا داری هرس میخوری ها؟ اینو نمیفهمم. هرس نخورم. نه. شما 7 ساله آدمو ندیدی اصلا. اصلا نمیدونی چجوری بزرگ شده. کجا بوده؟ خب همینه دیگه. بابا اصلا این دلش میخواد اینجوری زندگی بکنه. به من چه مربوطه؟ به خیلی خوب مواظب باش نرزه. میگم شما اینقدی که حواست به زندگی مردم هست متوجه این بچه خودت هستی؟ مقدس خانم من بچه خودم مطمئنم. الان کی بود بهش اسمس داد؟ تو این اسمس چی نوشته بود؟ ها؟ به چیزها رو میبینی شما؟ جواب من این توه؟ دیشب خواب دیدم. خواب دیدم یه مار بزرگ تو توالت حیات چنبره زد داره تو رو نگاه میکنه. تو هم اصلا حواست نبود. من هی میخواستم داد بزنم. من دیگه نمیرم تو اون سوراخی سیگار بکشم محدثه. حله؟ حله؟ بهار نارنج رو بدین آرام تیم بخورم. کدوم بهار نارنج؟ دست دیگه باز شما دست نمیشه. اصلا نباید حرکتش بدیم. چیزی نیستم از شلوغش نکنی. دکتر رفتی؟ آره. چی گفت؟ نیچی نچرخونش نگردونش. چقدرم رعایت میکنیش؟ دو تا را بیشتر نداری. یا بعد اینجا رو بکوبی کلن آپارتمانش کنی زحمتشون رو کم کنیم، یا یه نفر رو بیاری زحمتشون کم کنیم. والا راه باز جاده دراز. هر وقت من مردنشون هر کاری دوست داشتن میتونم. خیلی خوب، والا شوخی کرد. خدا نکنه، گفتم یه نفر بیاری کنیزیتون رو بکنم. شما که بلدین یادش بدیم. مهندس خانم من چی رو بلدم باید یادشون بدم؟ بالا ما رسم نداشتیم دختر عقد نکرده بفرستیم خونه شوهر. ما هم رسم نداشتیم. شرط دختر خودتون بود. همین الان آقایت بیاره عقدش کن. پاشو عزیزم پاشو برو یه تقویم بیار ببینیم عیدی میلادی چیزی توی ماه نداریم. ای بابا خاله شما جدی گرفتی یا؟ جدیه خب. تو این هفته عید نیست. آقا منصور از این تقویم شمسی قمری داریم؟ نه رامتین جون نداریم. دو هفته دیگه هم خالیم. اصلا باید عید باشه حتما؟ نه اصلا مهم نیست. خودتون میبرین خودتون میدوزین؟ من نباید موافق باشم؟ موافق چی؟ موافق عقد. تو موافق عقد نیستی؟ اینجا جای این حرف هاست؟ من غریبه؟ نه غریبه نیستم ولی جریان رو نمیدونم. بگم؟ بگو. نگین جان برو تو اتاقت تا من صدت کنم. ممنون. جریان چیه؟ من قبلا ازدواج کردم ولی الان تو کش قوس طلاقی. بچه هم داریم؟
نه اصلا زیره سقف زندگی نکردیم. پس چرا جدا شدی؟ به درد هم نمیخورد. از کجا معلوم من به دردت بخورم؟ تو دیدیش به من میومد؟ آره چش بود. مگه چطوری بودن؟ از این زنه که از صبح تا شب تو آشپز خونم. من زن میخوام پا بشه با. من باهات پام، ولی مشکل اینه که اخلاق زن تو آشپز خونه رو ندارم. چیزی که تو میخوای شترگاف پلنگه. شترگاف پلنگ؟ آره دیگه عزیز من. شما زن امروزی میخوای با روحیات زن دیروزی. صد بارم این بحثا رو کردیم، اصلا نمیدونم الان چرا. خانم احترام جزء روحیات زن دیروزه؟ احترام یعنی چی؟ یعنی هر چی تو گفتی من بگم چش؟ من اینو میخوام. چی میخوای؟ بابا جون تو فرانسه هستم. فرانسه رو ول کن، اینجا ایرانه. سرپرست خانواده کیه؟ شما بفرمایید. سرپرست اونیه که میره کوپون میگیره میاره. زندگی ما اونجوریه. تو میری بیرون نون دراری، من بشینم حرفاتو گوش کنم تو خونه؟ من اینطوریام. نمیدونم نیستی. بابا بفهم من چی میگم. بالاخره یکی نباید حرف آخر رو بزنه. کاملا میفهمم چی میگی. مرد باید حرف آخر رو بزنه. دو نفر سر داستانی مشکل دارن. سه نفر بودن میذاشتم به رأی. دو نفر چیکار باید بکنن؟ دو نفر بودنم شما حرف آخر رو بزن. آقا منصور اینجا حکم چیه؟ گش نیست. بابا عاشقتم. بهت گفتم برو تو اتاقت. بابا من که همه جوره حقو به این میدم. نباید یه جور مراعات ما رو بکنن؟ مراعات چی؟ مراعات نداره. مراعات این که مردی؟ نه خیر، مراعات این که چهار تا پیرم بیشتر از تو پاره کردم. آقلام من چهار تا پیرم بیشتر از تو پاره کردم. مراعات اونو میکنی؟ آقلام، بله. نه دیگه آخه یه چیزی بگو محکمه پسند باشه. مثلا بگو تو بیشتر از من میفهمی. تو بیشتر از من میفهمی؟ قبول داری یه جاهایی من بیشتر میفهمم؟ کجا مثلا؟ آخر مشکل تو نیستا؟ همشون اینجوریان. یعنی اوشگول ترین مردم فکر میکنه حتما عقلش بیشتر از زنش میرسه. مشکل تو الان اینه؟ اینم هست. خب پس چرا دیگه دست دست میکنی؟ همه زنا که اینجوریان، همه مردم که اونجوریان. پس برای چی میخوای شوهر کنی؟ کی شوهر خواست؟ من اینو دوست دارم. خود شما دردت این نیست؟ نمیدونم والا. انگار تو عالمتری. فهم من میگم این همه زن شوهر داشتن، زندگی کردن، نفهمیدن، نمیفهمن. فقط تو میفهمی؟ همه تو سریخور و بله قربانگو بودن؟ خدمت شما. جوابشون رو بده. میترسم جواب بدم به خالم بر بخوره. نه بر نمیخوره عزیزم. جواب بده. داریم حرف میزنیم دیگه. سر ماجرای اون زن رفوگرا آخر شما نبودی کوتاه اومدی؟ ماجراش چی بود؟ از کوتاه نیومدی، کنار اومدی. نه میگم واقعا ماجراش چی بود؟ من چه میتونم شما بهتر میدونی؟ بابا من چرا اینقدر بدبختم؟ نمیدونم بابا، برای یکی دیگه بپرس. من بچه‌ام؟ بله بابا جان، شما بچه‌ای. 14 سالمه. حالا دردت چی هست؟ هیچی، میخوام با ساناز برم بیرون. مامان نمیذاره. کجا؟ نمیدونم. یعنی خونه دوستش، فرناز. چی هست؟ دوستش دیگه دارم میگم. من نمیدونم، برو از مامان اجازه بگیر. بابا جان زور بی خودی نزن. اگه میخوای هرچی که در بیا محکم سر خودتو بزن به اون دره. پیداش کردم. همینه؟ واسه چیو باس یاد میداد؟ پرسیدم این بچه قیاتی چی رو باز یاد من میداد؟ شما فکر میکنی من اگه بخوام کاری بکنم با کسی رو درواسی دارم یا از شما میترسم؟ دختر خاله مهندسه، به من نگاه کن لطفا. مطمئن باش اگه بخوام کاری رو بکنم نه تو، نه بزرگتر از تو، نه عد و ناسی خبردار نمیشه. اینو بهت قول میدم.
اینی هم که آروم سر خونه زندگی نشستم دارم زندگی ما میکنم، فکر نکن با اسکل طرفی. اراده بکنم 20 تا از این جینگل مستانش دور من، از اون خوباش. اندازه من این دختری رو فوگره نه؟ تو ترسو عوض این که بلنشی بزنی تو دهن این دختره میری بیرون. یعنی چی؟ آره من باور میکنم که شوهرم این کار هست، دنبونش شله. این شأن منه، مقدس خانم. نه ببین، به همون خدای عهد و واحد، به مکه‌ای که طوافشو کردم، به اون امام رضا که این بچه رو از اون دارم، یه بار دیگه قاطی این بازی‌های خاله زنکی بشی، کاری باهات میکنم که یه چشت اشک بشی یه چشت خون. چی شد بابا؟ برو از مادرت اجازه بگیر. برم؟ چیه؟ هیچ. هنوز رو سوتی منه؟ سوتی تو بهونه است. نمیگی به هم؟ چی بگم؟ آدم فقط باید بذار از این مملکت بره تا راحت شه. سنم از یه حرفا گذشته. چرا؟ چند سالته مگه؟ باقیش رو خوش باش. اینجا نمیشه، نمیذارن. همه بیرحم شدن. خودت از همه بدتر و بیرحمتری. اه و زهر مار. اه و تو بیکار بودی؟ آزار داری؟ زن رفوگره؟ شما خودتون 400 تا مشکل دارین. بیخود توپو ننداز تو زمین من. مرگ من، مرگ نگین. تو با خاله مشکل نداری؟ من ناکن؟ تو از خاله راضی؟ بگو دیگه، جواب بده. دیدی؟ به من نگو. تو از خاله راضی نیستی، خاله از تو راضی نیست، من از رامتین راضی نیستم، رامتین از من راضی نیست، هیچکی از هیچکی راضی نیست. بها، چه خر تو خری بشه؟ همینیم که هستیم دیگه، حالا چرا حتما بقیه باید راضی باشن؟ حالا حق داریم زندگی کنیم همون جوری که میخواییم دیگه. حالا تا 20 سال پیش یه قرار دادی نوشتی خاله ما رو گرفتی، الان باید پابند حرف 20 سال پیشت باشی؟ تو حاج منظور 20 سال پیشی؟ ساناز میام اینجام پایینم. خدا همین خاله که میبینی اینقدر سخت میگیره، اگه بخواد راستشو بگه یه چیزاییم که گرگ و برت بریزه. اونم مهندسه 20 سال پیش نیست، مگه میشه؟ یعنی چی؟ یعنی همین. خوب شدم؟ چه معنی داره من که لنده رو بیاد بغل پیانو زدن دیگه یاد بره؟ خب معنی بزن برات بگیرم. چه معنی بزن؟ چی بگیرم؟ بابا اصلا
این برنجش دودیه نه؟ همون برنج دیشبه. عجب عطری داره. میدم یه گونی موقع رفتن ببریم. نه با تعارف چرا؟ نه خواه اصلا ما به اون صورت پخت و پز نداریم. ساناز آشپزش خوبه. آره فکر کنم. آخه ما بیشتر خونه نیستیم. موقعی هم که خونه ایم زنگ زنگ برامون دیلیور کنه. راضیم دیگه. چه فرقی میکنه واسه شما خانومتون به پزه یا هر رستوران سفارش بده؟ فرق میکنه. چه تو فرق نمیکنه. پس چرا نخواستیم؟ اولش درست میکرد. باش گفتم کمتر وقت واسه آشپز خونه بذار کلن تعطیل کرد. خودتون خواستیم. آخه گفتم حیفه. وقتی که میتونه بذاره برای کار یاد گرفتن و پیشرفت و اینا بذاره واسه من غذا درست کنه. خود شما با این مدیریتی که داری فکر کنم اگه استعدادتو میذاشتی کمه کمش یه وزارت خونه یه چیزی دستت بود الان. من فوق دیپلم دارم آقا رامتی. نه بابا تازه لیسانس هم قبول شدم، نشد که برم. برو کلا. چی خوندی؟ ادبیات فارسی. سختم است. خیلی. چه ساعتهایی صاحب تبریزی، عطار، نیشابوری، نظامی گنجوی هم برگردم. بهتونم میاد دبیر ادبیات بشید. الان هم ناراضی نیستم. واقعا؟ الحمدلله تنمون سالمه. دستمون به دهنمون میرسه. شوهر خوب. بچه خوب. چی میخوام دیگه خدا؟ کاش همین زنم از شما بودن. دلت صافه. اگه با اون خانومتون مهربون بودیم بهتر نبود؟ لابد آه اونه منو گرفته به زمینه. به این چیز اعتقاد داری؟ یه جورایی. منم خیلی فرق کردم. با اون بند خود خیلی سفت و سخت‌تر بودم. فکر کنم الان اگه بود شوهر ایدئالش بودم. این عادت مادر بزرگ خدا بیامرزم بود. برنج که پاک میکرد روش برام ماشین میکشید. سر تهشم معلوم نبود این برای این برای. برنجک خوردی؟ از اینه که با عدس سرخ میکنه. دوست داری؟ خیلی وقت پیش خوردم. برات درست میکنم. زحمت چه؟ نه خودم دادم چرا یهو عوض کردم. چه چیزایی داشتیم اون موقع ها؟ حتما نخود کورن خوردی. اون چیزا اون نخود سفتا که تو دفتر مشق قیف میکردن یه جوری. آره یادش بخیر. کی دیپلم گرفتی؟ 66. شما؟ 66. الکی هم سنی. چه با متولد چه ماهی هستی؟ دی ماه. 8 ماه هم من کوچکتریم. این دفعه شما باید به من سلام کنیم. کار داری میکنی شما اینجا؟ نردبونو میخوام ببرم اون بر حیات برگمو بچینم. برگم اینجا رو جلو گاو بذاری غر میکنه. خوب و تازه شو از بهار تو فریزر دارم. واسه تزیین میخوام. ساناز دلمه برگمو خیلی دوست داره. آه. ساناز جان دلمه برگمو دوست داره. ولی دیگه گناه های ساناز بخشیده شد. سرتو بپا. یعنی حالا آیه اومده که حتما شما باز تزیین بکنی که اینا برن از هنر آشپزی خالجان همه جا تعریف کنه. نه باید چی دیگه درست کن؟ چه میدونم دلمه بادمجون درست کن. هرچی بله بوده که اینجور غذا گذاشتن. حالا شما یه اشتباهی رو کردی باز تا آخر هم همون رو تکرار بکنی دیگه. بیاری بیرون. من یه هم چه اشتباهی میکنم؟ شما شب تا صبح تو آشپزخونه داری میلولی، یا داری میشوری یا داری میسابی یا داری میپزی. یعنی چی؟ برای خودم میکنم. برای من میکنی نکن لطفا دیگه. شما یه نگاه به خودت بنداز. با این دستت شدی این او این
یعنی کلفتا. من از الان میتونم برای نهار سفارش بدم؟ بله. نه اون منوی شماره 3 تون رو میخوام. برای 6 نفر منو کامل. بله بله. به نام محمودی. بله. مرحوم بفرمایید. بعد از میترا پلاک 1870. بله. مثلا برای هولوش ساعت مثلا 1:01 خوبه. بله. 1 اینجا باشه. ممنونم. خدا حافظ شما. شما از چی استراحت نمی‌کنید؟ نمی‌خوام. ببین، مقدسه. آشپزخونه تعطیل. خدا شاهده ببینم به چی دست میزنی. زنگ میزنم 10 نفر بیان از بالا تا پایین رو بسابن. شما باز استراحت بکن. فهمیدی؟ من نمیفهمم یعنی چی؟ بابا یارو میره 100 جاشو عمل بکنه براروش میشه نصف شما. وقت شما چوس مسخال به خودت نمیرسی. یعنی چی؟ میرسم تو نمیبینی. جان؟ شنیدی؟ شنیدی. بیا. مهندسه جان بفهم چی دارم من میگم. بفهم. میفهمم. مثل کلفت. بابا تو رو خدا ول کن یه حرفا رو. یه نگاه بنداز به این زندگی. ببین چه زندگی ساختی آخه تو. چه زندگی ساختم؟ چه زندگی؟ بله. شما 24 ساعته دارید کار میکنی. خب چه زندگی؟ 23 سال دارم کار میکنم. تازه دیدی؟ ای خدا. من فکر کردم خواهی بر بود بیاد خونه شما. نه زنگیم زدم بر نداشت. نه بابا از این اخلاقه نداره. باش من خبرت کنم. خبر خداحافظ. خداحافظ. نگین موبایل داره؟ داره. واسه چی بخوای؟ یه زنگ بهش میزنی ببینی کجا. چیزی شده؟ واسه چی بر نمیداره؟ سانوز هم بر نمیدارم. گفت میرن خونه این دوستشون که نرفتن. الان داشتم با همون صحبت میکردم. اونجا نیست. حالا شاید رفته خونه که دیگه از دوستاش. نه خب این چیز کس دیگر نداره اینطوری باش رفته آمد کنم. یه دونه همین فرنازه. یعنی چی؟ شما توی شهر به بزرگی فقط یه رفیق آشنا دارین؟ متین هم هست. کی؟ متین. اونجا نمیره. با یه زنگ بزن خونه همین خانمه که میگه این متین. ببین شاید اون خبر داشته باشه. مرد متین. مرد. حالا مرده نامرده هرچی هست یه زنگ بزن بهش میدونه یا نه؟ بر نمیداره باز. نه خاموشه. میگم این متینه که ها؟ دوستم. دوسته؟ این رفته همونجا. کجا میگی؟ و وقتی خونه اون خانمه نرفته حتما رفته اینجا دیگه. کجا میخواد بره؟ الو سلام خانم مرادی. احوال شما. قربونتون برم. متین هست؟ ترکیه؟ کی رفت ترکیه؟ من از کجا باید بدونم؟ مگه با هم حرف زدن؟ مطمئنید با ساناس حرف زد؟ باش باش نه حتما به تو سر میزنیم. بله بله قربون شما. خداحافظ. چی گفت؟ میگم چی گفت؟
چی؟ اونجا نرفتن؟ اونجا نیست. کجا رفته؟ معلوم نی. موبایلش رو گرفته؟ هیچ کدومشون جواب نمیدن. اصلا خونه دوستش نرفته. نه من امروز یه مسئله پیش اومده نمیتونم بیام. شما الان پاشو برو تو انبار. سی تا ون یکاد ابریشمی جدا کن بذار کنار. چه؟ جمعه است که جمعه باشه برادر من. ببین زنگ بزن بهش بگو حاجی تاکید کرده اینا فردا صبح شنبه اول وقت باید قاب گرفته آماده باشن. بهش بگو که گوش کن، بهش بگو که شیرینی بچه‌هات هم محفوظه. خبر بده به من. سه بار منو گرفتی. من چیکار کردم؟ خط قبلی نگین دست منه. ببینید تا قرآن بگیرش. خاموشه. خاموشه. خیلی خوب. حالا شما چرا قول میشی بشین؟ بده من اینو. چه مشکل؟ یه مسئله خصوصی بین اینو زنش. به ما چه مربوطه؟ مثل اینکه نگین باهاشه نه؟ خیلی خوب باشه. خاموشه. حتما یه چیزی میدونه که اینقدر پیگیره. چه میدونه؟ حتما اینا یه جایی رفتن که این اینقدر حالش بده. نبره بچه‌م هوایی کنه. تیشو شما که به بچه‌ت اطمینان داشتی؟ من به بچه‌م اعتماد دارم. به این دختر. پاشو برو دنبالش. یه چی میگی؟ انگار رفتن تو باغچه. نترس مهندس جون. چیزی نیست. تو رو جون عزیزت به کی قسمت بدم؟ لا. بگو اینا کجا رفتن؟ کجا رفتن؟ اون جایی نرفت. شما میدونی یه چیزی نمیخوای به ما بگی. نه بابا نه. چیزی نیست. نه خاموش. چی شدی شما؟ سرم. خب فشارت افتاده. میگم یکم آروم باش. هیچی نیست. بهم دروغ گفت. دو روزه میگم جواب متینه بده میگه حوصله ندارم. بعد یواشکی که باش حرف میزنه. دو تا زن هم میخوان چهار کلمه حرف بزن. مرده. متین مرده. دوست منه. با دوست شما چه حرفی داره؟ یه دختر رو میخواسته بهش ندادن حالش بده. یه جوری پناه آورده به ما. چرا با شما حرف نمیزنه؟ یه حرف مردونه است. چرا سناس خودش این وسط قاطی کرده؟ که اشکالی نداره. خودم بهش گفتم. چرا بهم دروغ میگه؟ بابا سر تو باش. اشکاله. اجازه دادی بشینه با یه مرد ازدواج به عشق عاشقی خاک تو سرش حرف بزنه؟ من مشکلی با این چیزا ندارم. اصلا داستان این نیست. من مشکلی ندارم زنم با یه مردی حرف بزنه. دبه چی؟ هر چی. اصلا نمیخوام بدونم درباره چی حرف میزنن. چرا به من میگه اصلا با یه رو حرف نزدن؟ واسه همه حالت بعد دوتا قرص میخوری؟ لابد چیزی هست دیگه. چی مثلا؟ بابا راجبه چیزای حرف میزنن که شما دوست نداری. نه بابا ساناز آزادتر از این حرف هست. هرچی دلش میخواد میگه جلو. این بار جلو شما نگفتن بهت فشار اومده. آزادی خوبه آقا رامتین ولی آدم خوب نیست زنشو ول کنه. اینو بیداش نمی کنم. چیو؟ با کجاست این؟ چی؟ با همین دستگاه فشار خون. توی این اتاق عزیز بکنم تو کمد. رام تو اینجا بی زحمت از تو کمد اتاق بیارش. ببین سنازه گفته با این پسر متین حرف نمیزنه ولی میزده. اینو بالا فهمیده اینجوری شده. میزنم. همینه دیگه. آقا میگفت من به زنم اعتماد کامل دارم. بفرما. اعتماد نداشته باشه؟ داشته باشه ولی به دوزارم باید چشم و گوشو باز کنه که به این روز نیفته. ببین؟ ای بابا یکی بخواد یک کاری بکنه طرف چهار تا چشم و گوشم قرض کنه باز اون کار خودشو میکنه. نه داداش من اینجوری هم که شما میفرمایی نیست به ایستادگی هم. چرا گیر آدم ناجورش نیفتدی؟ من نیفتادم؟ من مورچه اون دست شرق قربیات
آمارش واسه من اسمرس میشه. چی فکر کردی تو؟ مرد با حواس جمع باشه. اینه که ببخشید اما دست شما در نکنم. دست تو بیار بالا. همین کمی نظر سری دارم میخواد. زدی به سیم آخر ها. بده؟ تو مطمئنی چیزی نیست؟ مطمئنی؟ آره. نمیدونم از کجا میدونیم. میگم که منصور ساناز شیطونه. نه زن شیطون معلوم میکنه. چجوری معلوم میکنه؟ شیطونه دیگه. جوری یعنی شیطنت تو ذاتشه. ساناز شیطونه؟ نه نه اونجوری نه. مثل ساناز نببین. اونا یه جور دی... اون زن اونجوری ها ها اونا ناز و ادا دارن. خب ساناز هم که ناز و ادا داره. نه نه مثل ناز و ادای اونا یه جور دیگه ناز و ادا دارن اونا. خب تو یکی بگو، یکی مثال بزن من بفهمم. مهندس جون بابا داری میمیری قربونت برم. نویا کن ول کن یه حرفا رو. چنده؟ پایینه الان فشار شما پایینه. برو بگی بالا بخواب. چرا گوشیت خاموشه؟ شارژش تموشه. ساناز چرا جواب نمیده؟ نمیدونم. من قرار نبود بریم خونه دوستش. کجا رفتیم؟ رفتیم خونه دوستش. نگین کجا بودی؟ با تو هم کجا بودی؟ ازش بپرس کجا بودن. واسه کجا؟ به خدا نمیدونم. من نشسته بودم تنها رفت جلو کانته. جون نگین نگی من بهتون گفتم. جون نگین چه اهمیتی داره؟ اهمیت نداره؟ خیلی خب بیارو دستورت رو بشو. اگر من عدای آدم های روشنفکر رو در نیار رامتین. آدم های روشنفکر چجوری هن؟ نمیدونم چجوری هن. ولم کن. ببینم جواب سوال من اینقدر سخته؟ آقا جان اگه من دارم به دروغ میگم حتما یه چیزی نمیخوام راستشو بهت بگم. دیگه اینقدر پاپیچ آدم نشو. عجب تو اصلا خودت میفهمی چی داری میگی؟ هم میفهمم خودم دارم چی میگم هم میفهمم تو داری. من چی میگم؟ داری خودتو میکشی که من به دروغ بگم. ببین اگه یه جایی من دوست ندارم بری تو بیخود میکنی میری اونجا. به تو چه رفتی داره وا؟ به من به کی مربوطه پس؟ آقا چی میخوای بهت بگم؟ کجا بودم؟ مطب دکتر بودم. دکتر براشی سرطان دارم. نمیخوام تو بفهمی. تموم شد و رفت. سرطان اگه داری لطف کن به من بگو. سرطان من به تو چه ربطی داره؟ ساناز من کیم؟ چه کارتم؟ شوهرمی، شوهر عزیز منی. وقتی شوهر عزیز نباید بدون چه مرگته؟ نه، چیزی که بهش ربطی نداره رو نباید بدونه. نزن این حرفو جیبت میخنده. اونی که میره تا سر کوچه ازت اجازه میگیره من نیستم. صد بارم بهت گفتم. عوضی نگرانتم. نگران چی؟ مگه من کاری میکنم که تو نگران باشی؟ آره. چی مثلا؟ من مجبورت کردم در مورد متین دروغ بگی؟ چیو دروغ گفتم؟ بهت میگم بهش زنگ بزن میگی زنگ نمیزنه. بله تو مجبورم کردی. پدر منو در آوردی. هی میگم حوصله ندارم. زنگ بزن متین، زنگ بزن متین. ساناز این حرفایی که میزنی تو کز خودت میره. بار اول ازم میشنوی؟ این دفعه فرق میکنه. چه فرق میکنه؟ ببینم چی کارت کردم انقدر با من کل گذاشتی. گیر میدی رو مغزمی. بیا بشین مثل آدم بگو من باید چه کار کنم. هیچ کاری نکن آقا، هیچ کاری نکن. همون رامتینی باش که بودی. راحت باش. تو مفت میزنی. چرا اصلا نگاه نکن به من. حرف نزن با من. برو بیا زره واسه خودت. من میام همه چی رو برات تعریف میکنم. تو ول کن منو. من قول میدم به تو. میام بهت گیر میدم میگم تمام حرفای منو دونه دونه بشنو. ای نیومدی چی؟ خاله اگه خواستی بری من از کجا باید بفهمم؟ متین رفته ترکیه؟ بهت گفته رفتم ترکیه؟ من باش حرف نزدم. تو میدونی؟ من از کجا میدونم؟ میدونی خانم مرادی گفت باش حرف زدی. متین گفت بهت نگم. خاله چرا؟ من چه میدونم. از خودش بپرس. لکه بر داری؟ تو هم کن با چوبیه تو رخش و خونه است. به کی داری زنگ میزنی؟
رامتین به کی داری زنگ میزنی؟ زنگ نزنی به اون. رامتین برو بیکارت. قطع کن یه دقیقه. من آ کن. اون حرف منو گوش کن. تو چه حرف منو گوش میکنی؟ بهت میگم چرا، بهت میگم. تو رو خدا یه دقیقه قطع کن، خواهش میکنم. به خدا قربونت برم، به خاطر خودت میگم. یه دقیقه قطع کن، خواهش میکنم ازت. نمیگیرم. تو بگو چرا. جوابتو نمیده. چرا؟ چند وقت باش حرف نزدی؟ همین دیشب باش حرف زدم. چند وقت به حرفاش گوش ندادی؟ عفش ما خاله بیا ببین این چجوریه ماشین. عفش ما به آه نالهاش گوش ندادم. خب که چی حالا؟ یه سال دوستاتو گذاشتی کنار، واسه چی به تو بگه داره میره ترکیه؟ ها؟ یه مهم برمیگرده یه چیزی بهت میگه. چی میگه مثلا؟ ببخشی متین اصلا قد این حرف حرف بمزنه. اینو دکه برزنم چیکار کنم؟ اون گفته به من چیزی نگی؟ نه. سوسول آشغال. زشت رفیقت بابا، اینا همش با هم بودن. متین و اینو امیر و اون ایمان. نمیدونم چی شد ولش میکنم، باید چسبید بر دل من. همین دیگه، زیادی محلت گذاشتم نگار. نه خیر عزیز من، هر چیزی حد و اندازه‌ای داره. حد و اندازه‌ت هم که محلت نذارم. آره آقا، من اونجوری خوشم نیست. آره که بری هر غلطی دلت میخواد بکنی. من چه غلطی میکنم؟ من چه غلطی میکنم؟ بس دیگه، بس دیگه. بیتر بیا. بس خجالت نمیکشی تو. صدا تو بیا پایین. همه شما فهمیدید. آقا احترام تو دیگه، ادب باش. تو خودت باش. تو روز من رو گذاشتی؟ بیشور. تمام شد دیگه. من شما بیدارم. بس کن دیگه. ای بابا. خجالت بکشین. به خدا عاشقش شدم چون اصلا از این اخلاقا نداشت. انقدر ماه بود، انقدر کول بود. حالا فهمیده؟ چیو فهمیده؟ چه میدونم چیو فهمیده؟ تو چی فهمیدی؟ نازی من نمیفهم یعنی چی؟ تو تلفنی دو ساعت قربون صدقه این یارو میری، بعد این بابا اصلا نمیدونه تو با این قربون صدقه کی رفته؟ اجازه بده دارم حرف میزنم. این پسر متین پا شده رفته ترکیه، بعد تو بلیت خریدی. شما داری میری پیش متین؟ نه. چه میدونم؟ تو از بچگی منو میشناسی؟ چه فکری کردی راجع به من؟ هیچ فکری نمیکنم، فقط یه سوال از شما پرسیدم. همین. خب من قیافه تو رو میبینم، میفهمم تو مغزت چیه. چی تو مغزم؟ رفیق صمیمی اینه، جونشون رو برای هم میدادن. از وقتی فهمیده بین ما شکرابه اومده گیر داده به من، مخ منو بزنه. برم بهش بگم؟ نمیتونم، نمیخوام، نمیخوام کوچیک بشه. خب بیلی تو واسه کجا گرفتی؟ ببخشید آقا رامتین، برنامه‌تون برای اتاق من چیه؟ حالا به اتاق تو هم میرسیم. اون موقع قرار بود از اتاق من یه آسانسور بزنیم، عزیز راحت با ویلچر بیاد بالا. نظرتون بهتر نیست الان همون کار بکنیم؟ بد نیست. انقدر دوستش بشینه اینجا بیرون رو نگاه کنه. حالا طور خدا نگیدا، بابام که بغلش میکرد میآوردش بالا، خیلی خجالت میکشید. آخی خدا بیامرزدش. قرصا مال کیه؟ مال منه.
تپش دارم. استرسی میشم میرم رو 400. 400؟ آره مادرزادیه. ساناس بهتون نگفته؟ استرسی میشی با خودت حرف میزنی؟ خاک به سم. شما کجایدی؟ کلاس چندومی؟ دوم دبیرستان. ولی عقلم خیلی بیشتر میرسه. درس میخونی؟ درس که نمیخونم ولی شاگرد اولم. خالی نبن. کارنامه هم هست. برو بیار ببینم. الان؟ گفتم خالی بستی. نه به خدا هست، یعنی دم درس نیست، نمیدونم کجا گذاشتم. این شلخته ملخته هایی؟ اسم اتگلانتون چیه؟ دوست داری؟ خارجیه. بهش کم معلی کنی. یعنی کلن خانوم ها اینطوری هم. مرده که بهشون کم معلی میکنن رو بیشتر دوست دارن. رو کلا. تو از کجا بلدی این چیزا رو اون وقت؟ خب خودم دخترم دیگه میدونم. چرا بی خود کاریو میکنی که خودت هم میدونی اشتباس؟ حقت پاسپورتمو برداری ندی؟ حقت بذاری بری؟ آره. هر وقت دلت خواست؟ همین. به همین راحتی. قرار بود تو این مدت ببینیم میتونیم با هم بمونیم یا نه. وقت تو به این نتیجه رسیدی که نمیتونی. تو به این نتیجه رسیدی که میتونی؟ تو خیر و صلاح منو میخوای. من اینو میفهمم. منم حقمو میخوام. تو همینو میفهمی؟ من گفته بودم بهت رامتین، من احساس کنم صاحبم شدی نمیتونم، فرار میکنم. تو با من خوشبخت نمیشی رامتین. من تو رو اذیت میکنم، قشنگ خودم میفهمم. زندگی تو به هم ریختم، آرامش نداری. خب تو همین جاشم که دوام آوردی خیلی بود. چرا حرف نمیزنی؟ شدی مثل کولیا، از یه زندگی توی زندگی دیگه. چرا فکر نمی کنی این شما ها این که میایی تو زندگی منو میری؟ من هیچ وقت نمیخواستم اذیتت کنم. هیچ وقت هم فکر نکردم صاحبتم. اگه کاری کردم میخواستم مواظبت باشم. لابد دوست داشتم دیگه. اونجا میذارم؟
Thank you.